این شعرمو تقدیم میکنم به همه برادرای افغان. در این تنهایی و غربت پی یک لقمه نان بودم، به دور از اهل کاشانه در این غربت نهان بودم. در این دنیای پهناور فقط من بینشان بودم، به دستم کاسه ای از اشک ولی تشنه لبان بودم. ندانستم چه بود جرمم که همواره دوان بودم. تمام چهره‌ام شد پیر زمانی که جوان بودم، به زیر سرزنش‌های مدام و بی امان بودم. تمام طول روزم را امیدوار اذان بودم، درون هر نمازم هم پر از آه و فغان بودم. درون سینه‌ام دارای قلبی نیمه جان بودم. به راستی جرم من این است که من یک افغان بودم. دارم ز جان ای محمد، مهر تو پنهان در بغل،